خب روز 41 تقریبا یه تعدادی از گله رو بارگیری کردیم و خدا رو شکر گله تعدادیش که باقی مونده دچار استرس نشده. فردای بارگیری هست و همچنان گله در حال خوردن دان. البته ما یه مقداری دان آردی بهشون دادیم که چون استرس دارن هضمش براشون راحت تر بشه. موفق باشین دوستان.